با درود به شما دوستان گرامی. در این ویدیو میخوام دو مدل پروژه لامپ اضطراری خیلی کم مصرف و ارزون رو بسازم. همونطور که میبینید مداری که در این پروژه میخوام استفاده کنم مدار ژولدوزه که با اضافه کردن چند قطعه اون رو به مدار لامپ اضطراری تبدیل کردم. همونطور که در تصویر میبینید دو نمونه مدار لامپ اضطراری در تصویر هست که تفاوتش وجود این اپتوکوپلره. عملکرد کلی این مدار به این صورته که تا زمانی که برق هست ولتاژ 3.3 ولت که توسط پل دیود خازن و زنر تولید میشه به بیس ترانزیستور Q2 میرسه که باعث خاموش نگه داشتن این ترانزیستور میشه. ولی وقتی که برق قطع بشه ترانزیستور Q2 از طریق مقاومت RS به زمین متصل و روشن میشه و ولتاژ باتری از طریق پایه‌های امیتر و کلکتور به مدار ژولدوز میرسه و این مدار شروع به کار میکنه و LED رو با حداکثر نور روشن نگه میداره. در مدار دوم با وصل بودن برق LED داخل اپتوکوپلر روشن میشه و پایه بیس ترانزیستور داخل اپتوکوپلر رو تحریک میکنه. در نتیجه این ترانزیستور روشن میشه و پایه امیتر کلکتور داخل این قطعه هدایت و ولتاژ باتری رو به بیس ترانزیستور هدایت میکنه و ترانزیستور Q2 رو خاموش نگه میداره. ولی در صورتی که برق قطع بشه LED داخل اپتوکوپلر هم خاموش میشه و ترانزیستور Q2 از طریق مقاومت RS به زمین متصل و روشن میشه. با روشن شدن این قطعه ولتاژ و جریان باتری به سمت مدار ژولدوز هدایت و مدار ژولدوز شروع به کار میکنه و LED رو با حداکثر نور روشن نگه میداره. در مدار اول به دلیل نبود خازن پلی استر و اپتوکوپلر هزینه ساخت کمتری نسبت به مدار دوم داره. بنده فایل اصلی پروژه رو هم داخل توضیحات براتون گذاشتم. خب حالا نوبتی هم باشه نوبت ساخت این دو پروژه است. این یک مدار لامپ اضطراری بدون اپتوکوپلر هست که داخل پریز برق گذاشتم و این یکی هم با اپتوکوپلر هست. خب همونطور که میبینید با وصل شدن برق LED خاموش و با قطع برق LED روشن میشه. خب برای ساخت مدار اول بعد از اینکه مدار رو روی مس چاپ کردم اون رو داخل ظرف اسید میندازم و بطری رو چند دقیقه تکون میدم. تا مدارم آماده بشه من سیم پیچ رو میسازم. برای ساخت ترانس این مدار نیازی نیست حتما از هسته حلقوی استفاده کنید. از هر هسته‌ای میتونید استفاده کنید، حتی هسته هوا. ولی من در اینجا از هسته فریت حلقوی استفاده کردم و بین 10 الی 20 دور سیم با سطح مقطع نیم میلیمتر به دور هسته فریت سیم پیچی کردم. خب حالا بطری رو برعکس میکنم تا فیبر به سمت در بطری بیاد و بعد در بطری رو به آرامی باز میکنم و مدارم رو با پنس میگیرم و اون رو با آب میشورم و بعد با سنباده 1000 قسمت مسی رو سنباده میزنم. و برای اینکه ویدیو طولانی نشه قسمت سوراخ‌کاری رو کات کردم. برای لنگ‌کاری قطعات هم اول قطعات SMD رو لنگ میکنم و بعد میرم سراغ قطعات دیپ. اگر تا اینجای ویدیو از ویدیو خوشت اومد حتما لایک کن و اگر هنوز سابسکرایب نکردی حتما سابسکرایب کن. بعد از اینکه لنگ‌کاریم تموم شد یک بار مداری که ساختم رو تست میکنم تا ببینم همه چیز درست هست یا نه. میبینید چقدر نورش زیاده؟ این دقیقا همون چیزی است که میخواستم. خب حالا برای ساخت میخوام از این لامپ LED سوخته استفاده کنم. اول این قسمت رو سوراخ میکنم و یک سیم رو به اون قسمت لحیم میکنم. این سیم آبی سیم نول مدار هست. بعد از اینکه سیم‌های فاز و نول در پیچ رو لحیم کردم اونا رو به قسمت ورودی مدارم لحیم میکنم و قبل از اینکه مدارم رو داخل لامپ قرار بدم بین بورد و بدن لامپ رو وارنیش حرارتی میذارم و با چسب حرارتی سر جاش قرار میدم و در آخر هم جابازچی 1.5 ولتی رو سر جاش میچسبونم. خب حالا میخوام این لامپی که ساختم رو به برق وصل کنم. همونطور که میبینید تا زمانی که برق هست LED خاموشه و به محض قطع کردن این محافظ برق لامپ روشن میشه. آموزش ساخت این محافظ برق هم داخل کانال هست و لینکش رو داخل توضیحات هم گذاشتم. حالا تمام این کارهایی که با مدار اول کردم رو با مدار دوم هم انجام میدم.
با این تفاوت که از اونجایی که من جابازچی 1.5 ولتی ندارم و در پروژه قبلی ازش استفاده کردم، بنابراین یک جابازچی برای این پروژه میسازم. این باتری که دارم دقیقاً برعکس باتری‌های دیگه است، یعنی بدنه باتری مثبت است. بنابراین یک جابازچی طبق این باتری که دارم باید بسازم. پس از یک تکه لوله و یک ورق مسی استفاده میکنم و ورق مسی رو با چسب آهن سر جاش قرار میدم و بعد یک سیم رو به ورقه مسی لحیم میکنم و برای اینکه باتری به خوبی سر جاش قرار بگیره از یک آهنربای کوچیک استفاده میکنم و از اونجایی که نمیشه آهنربا رو لحیم کرد از یک تکه فلز استفاده میکنم تا بتونم یک سیم رو بهش لحیم کنم. و این دقیقا همون چیزی شد که میخواستم. خب حالا برای چسبوندن جابازچی داخل لامپ از چسب حرارتی استفاده میکنم. اگر تا اینجای ویدیو از ویدیو خوشت اومد حتما لایک کن. میبینید بدون هیچ فشاری باتری سر جاش قرار میگیره و LED رو روشن میکنه و برای اینکه پایه های LED به بدنه باتری اتصال پیدا نکنه روش رو وارنیش میکشم. و این هم عملکرد مدار. این رو هم باید اضافه کنم که مدار دوم یک مشکل اساسی داره. در زمانی که برق وصل باشه از اونجایی که کلکتور اپتوکوپلر به باتری و امیتر به بیس ترانزیستور متصل هست ولتاژ باتری در زمان وصل بودن برق در حال مصرف شدن هست، ولی در مدار اول اینطور نیست که البته برای رفع این مشکل باید پایه کلکتور اپتوکوپلر رو به مثبت تغذیه متصل کرد. ممنون که تا آخر این ویدیو با من همراه بودید. اگر از این نوع ویدیوها خوشتون میاد حتما کانال رو سابسکرایب کنید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید و اگر نظر یا پیشنهادی داشتید حتما اون رو کامنت کنید. تا ویدیوی بعد، بدرود.